به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه. یک لایو تخصصی راجع به سهام یه طبقه بندی خدمت شما عرض بکنیم که بتونه خیلی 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 به پروسه سرمایه گذاری شما کمک بکنه. ببینید، به صورت کلی شرکت ها دو دسته هستند: شرکت های سود نقدی محور، شرکت های سود سرمایه محور. در واقع شما عزیزان دو مدل سود میکنید تو بازار. شما مثلا سهام شرکت رو میخری 1000 تومن، یک سال سهامداری میکنی میشه مثلا 1500 تومن. 500 تومن رشد قیمت سهام رو تجربه کردی. به این رشد قیمت سهام ما میگیم سود سرمایه. پس بازده سهام دو تاست: بازده نقدی، بازده سرمایه‌ای. بازده سرمایه الان تو مثال ما سهام 1000 تومانی شد 1500 تومن، 500 تومن شما سود کردیم. حالا سهام شما 200 تومن تقسیم سود کرده. خب 200 تومن هم سود نقدیت، بازده کلیت 700 تومن هستش. حالا این میشه دو تا بازده از سهام. پس که این سود نقدیه خیلی جذابه. سود نقدیه خیلی خیلی جذابه. حالا بنده میگم شرکت دو دستن. یه دسته درصد تقسیم سودشون بالای 60%، یه دسته درصد تقسیم سودشون زیر 30%، یا حالا بینشون هم میتونه باشه دیگه. یعنی مثلا سود سهام هر سهمش شده 1000 تومن، شرکت داریم ما 900 تومن تقسیم سود میکنه، دیویدند تقسیم سود میکنه. شرکت داریم 100 تومن تقسیم سود میکنه، 10% رو تقسیم میکنه. شرکت داریم 50% رو تقسیم سود میکنه. وقتی یک سال مالی میگذره، سال مالی مثلا فروردین کار میکنه شرکت تا اسفند آخر سال، خب یک سال کار کرده، 1000 تومن سود ساخته. این دست شرکته که بیاد این سود رو 900 تومنش رو تقسیم کنه، 100 تومنش رو تقسیم کنه. خب به صورت کلی ما میگیم آقا شرکتی که ما سهامش رو خریداری کردیم، مثلا فرض بفرمایید کل شرکت 10 میلیارد تومنه، یک سال گذشته 7 میلیارد تومن سود کرده. 7 میلیارد تومن سود کرده، 7 میلیون سهم داره، سود هر سهم شده 1000 تومن. خب به نفعشه که این سود اصلا تو شرکت بمونه. 10 میلیارد تومن 7 میلیارد تومن سود کرده، مثلا بیاد 700 میلیون تومنش رو تقسیم سود بکنه، 6 میلیارد و 300 تو شرکت بمونه که 10 میلیارد هم بوده، میشه 16 میلیارد و 300 ادامه بده. چون شرکت سود کرده، خب سوده بذار داخلش بمونه، سال دیگه سود بیشتری بکنه، 2 سال دیگه سود بیشتری بکنه. در واقع حداقل سیاست تقسیم سود میتونه برای شرکت ها بهتر باشه، به شرطی که ROE یا ROA شون بالاتر از تورم باشه. ما وقتی میایم آمار تورم رو نگاه میکنیم میبینیم تورم هست 60%. خب تو مثال ما 7 میلیارد به 10 میلیارد تومان میشه 70%. خب وقتی شرکت میتونه بازه بالاتر از تورم کسب بکنه، چرا باید سودش رو تقسیم بکنه؟ بذار دوباره داخل شرکت بمونه که این دوباره رشد بیشتری بتونه سودسازیش بکنه، در واقع منابع بیشتری داشته باشه که بتونه پتانسیل سودسازی بالاتری رو داشته باشه. درسته؟ اما این تئوریش قشنگه، به درد بازار بورس ما نمیخوره. چرا به درد بازار بورس ما نمیخوره؟ چون بازار بورس ما در حال حاضر یک ریسکی داره به نام ریسک سیستماتیک. میگه آقا کسی تو بورس کشور داره فعالیت میکنه و سرمایه گذاری میکنه، به نفعش فقط بره سراغ سهم سود نقدی محور. اصلا شما بری دنبال سهام سود نقدی محور بردی، اگه نری به سمت سهم سود نقدی محور مکافات داری. سهامت رو گره زدی به وضعیت کلی بازار. بله سهام شما هی داره بزرگ میشه، هی داره ارزنده میشه، هی داره جذاب میشه، ولی بازار ارزشی براش قائل نیست. ولی سهام سود نقدی محور نمیتونه اینطوری باشه. سهام سود نقدی محور محکوم به رشده. حالا الان به شما میگم چرا این اتفاق میفته و شما چرا باید فقط بری به سمت شرکت های سود نقدی محور. زمانی که یعنی به نفع تا
زمانی که شرکت‌های سود سرمایه محور رشد میکنن وابسته به زمانی که ریسکی تو بازار نباشه، یعنی کلیت بازار میخواد رشد بکنه دیگه، اونجا فرقی نمیکنه که شما سود نقدی محور باشه یا سود سرمایه محور باشه، جفتش سنتیمنت مثبت داره. ولی زمانی که ریسک سیستماتیک رو بازار هست و سایه ریسک روی بازار وجود داره، شما به نفعته که بری سهم سود نقدی محور. حالا چرا؟ این یه تئوریه، این یه نظریه است. حالا میخوایم علتش رو جویا بشیم که چرا این اتفاق میفته. فرض بفرمایید شرکت ما ابتدای سال 10 میلیارد تومان بوده، طی سال 7 میلیارد تومان سود ساخته، آخر سال میشه 17 میلیارد تومان. درسته ارزش بازارش میشه 17 میلیارد تومان. خیلی خوب. حالا اگر اینجا ما بیایم 6 میلیارد تومان تقسیم سود انجام بدیم، پول از شرکت بره بیرون، ارزش بازار ما چقدر میشه؟ میشه 11,000 میلیارد تومان. وقتی برسه سال دیگه دوباره 7 میلیارد تومان سود بسازه، این نمیتونه رشد نکرده باشه، چون اگه رشد نکنه دوباره بیاد 6 میلیارد تومان تقسیم سود بکنه، دوباره ارزش بازاری که براش پیدا میشه چی میشه؟ 1 میلیارد 7 میلیارد سود کرده بهش اضافه شده 6 میلیارد، معذرت میخوام 7 میلیارد سود کرده بهش اضافه نشده، سهم رشد نکرده، 6 میلیارد تقسیم سود شده 5 میلیارد تومان. سال سوم اگه دوباره 7 میلیارد تومان سود بسازه 6 میلیارد بخواد تقسیم کنه، اصلا قیمت سهامش منفی میشه، یعنی شما شرکت رو باید بخری، یه چیزی هم باید بدن. تازه بنده 3 سال اومدم جلو که مثال سود خالص ثابته. یعنی اگر بخوام مثال واقعیشو برای شما بزنم، مثال عینی و روزش، حالا پیرو بحث آموزش ما اسم سهامو نمیاریم، ولی مثال واقعیه. ببین 11,500 میلیارد تومان همین الان ما سهام داریم، سیمانیه، 2,000 میلیارد تومان تقسیم سود کرده، ارزش بازار شده 9,500 میلیارد تومان. 2 روز باز شده، سنتیمنت منفی بازار هست، شده 9,100 میلیارد تومان. خب الان این سال دیگه که امسال 2,000 میلیارد تومان کف سودسازیش 3,000 میلیارد تومانه، این سال دیگه 3,000 میلیارد بسازه تقسیم بکنه، فرض کنید قیمت سهامش رشد نکنه، یعنی وضعیت گره بخوره کل بازار، اصلا سهام رشد نکنه، چه اتفاقی میفته؟ 6,100 میلیارد تومان قیمت تئوری که سال بعد مجمعش میشه، دوباره 50% رشد بکنه، 4,500 میلیارد تومان بخواد تقسیم سود داشته باشه و بازم سهامش رشد نکنه، 2,000 اینجا چقدر میمونه؟ 200 تومنه، 20 تومن و 8 تومن، 1,600 تومن میشه قیمت سهامش بعد از سال سوم. یعنی سال بعدی 50% رشد بکنه، 1,600 تومن ارزش 6,000 میلیارد یورو تقسیم میکنه، اصلا منفی میشه، این دوره پولی باید به شما بدم. ببین سهام سود نقدی محور محکوم به رشده، به شرطی که سودو بسازه و هر سال رشد سودسازی حداقل به میزان تورم یا بالاتر باشه. پس شرکت سود نقدی محور که وقتی تقسیم سود میکنه قیمت تئوریک میندازه دیگه، چون پول قراره از شرکت خارج بشه. خدا نکرده فرض کنید ما با هم دیگه شریک شدیم، مزاح عرض میکنم، خود تقسیم سود بکنیم چی میشه؟ پول از مغازه باید برداریم ببریم، مورد پول شرکت رو ببریم، ارزش بازارمون کم میشه، ثروتمون کم میشه، خب طبیعیه. ولی وقتی این اتفاق میفته محکوم به رشد میشه، چون وقتی که سودو هی تقسیم کنه و سهام درجا بزنه و حتی کاهش ارزش پیدا کنه، این اصلا میل پیدا میکنه به صفر شدن و نمیشه که یه چیز رو رایگان به شما بدن. که اینه عزیزان دل من، تو شرایط ریسکی کسانی که دارن تو بازار سهام سرمایه گذاری میکنن دارن این کارو میکنن، یعنی دنبال سهام سود نقدی محورن که رشد سودسازیش بالاتر از تورم باشه. سهامو داره میخره مثلا 11,500 میلیارد، 2,000 میلیارد کم شد 9,500 میلیارد، الان برآوردش اگه این باشه مثلا 3,500 میلیارد تومان تقسیم سود سال دیگه شه، خب 9,500 میلیارد تقسیم از 3,500 میلیارد پی به دی 2.7 داره بهش میده. خب میگه بازگشت سرمایه زیر 3 ساله. خب من الان بخوام برم اوراق اقصای 40% بگیرم که الان نزدیک آخر سال 40% دارم میدن دیگه، خب همین ریترن رو داره، چه کاریه؟ به جای اوراق میرم سهام میخرم، اون که دیگه رفته گذاشته بانک 20% میگیره که هیچی هستن.
اصلا سواد مالیش که اصلا افتضاحه. اون که داره میاد باز اوراق میخره سپرده در صندوق رحمت ثابت و اینا میخواد 40% با اون یه مقدار اوضاعش بهتره، ولی فرض کن 1 میلیارد تومان داده 40% اوراق داره میگیره، 2 سال و نیم دیگه 1 میلیارد سود گرفته که 1 میلیارد هم ارزش پولشه، 2 سال و نیمه براش رایگان شد. درسته. حالا فرض کن سهام خریده چه اتفاقی افتاده، رسیده سال دیگه 9500 میلیارد تومان، 3500 میلیارد تقسیم سود بکنه، این بیاد وایس رو 6000 میلیارد، سال دیگهش 5000 میلیارد تقسیم سود بکنه، این شده صفر. اصلا محکوم به رشده. یعنی اینجا که این یه 3500 میلیارد تقسیم کنه بره رو 5000 میلیارد تقسیم سودش محکم کلید بخوره، این تو بدترین حالتش پی بی 4 هم بخواد بگیره، این 2.5 باشه برای فری ریسک، یا 20000 میلیارد تومان ارزش داره. یعنی پولشو ورداشه رفته حداقل 2.5 برابر رشد سرمایه هم داشته. کسی که داره سهام میخره عقلش میرسه که ریسک زیاده و میتونه صندوق درآمد ثابت بذاره، متوجه است که بازگشت سرمایه‌اش 2.5 ساله، ولی داره چیکار میکنه؟ داره پولشو میذاره تو سهام که محکوم به رشده. اصلا ریسک سیستماتیک، ریسک نظامی اتفاق میفته، قیمت سهام اومده پایین بهتر، این داره تمام فنر جمع میکنه. یعنی سهام سود نقدی محور در صورتی که سود بسازد و تقسیم سود بالاش رو حفظ بکنه و رشد تقسیم سودش هر سال بالاتر از تورم باشه، محکوم به رشده. اصلا نمیتونه اصلاح بده یا نمیتونه درجا بزنه. اگر داره اصلاح میده و درجا میزنه، تمام فرصت. ریسک نظامیه، اصلاح داره میده، درجا داره میزنه، تمام فرصته، اصلا محکوم به رشده. شما اگر این سبک سرمایه گذاری در بازار بورس داشته باشی، اصلا برای قیمت بازار مهم نیست چی شده، فقط برات عملکرد مالی شرکت مهمه که این سه تا محقق بشه. و کار بورس بازی سختیش اینه که شما در حال حاضر میدونی کدوم سهم و پی به دی زیر 4 دارن، زیر 3.5 دارن و همچین شرایطی دارن، ولی نمیدونی تا 3 سال دیگه این سود ساخته میشه و تقسیم میشه یا نه. این اصلا قابل پیش بینی نیست و قابل اطمینان هم نیست. یعنی هیچ کسی نمیتونه با قاطعیت بگه آقا تا 3 سال دیگه این شرکت بازم یه همچین سودی رو میسازه و یه همچین تقسیم سودی رو خواهد داشت. این اصلا اطمینان توش نیست. و ریسک سرمایه گذاری اینجا همینه. یعنی ریسک سرمایه گذاری خرید سهام فقط اینه که شرکت تولید، فروش، سودسازیش تحت دست قرار بگیره. همین. مادامی که شرکت تولید، فروش، سودسازیش هست و رشدش بالای تورمه، سهام قطعا رشدش بالاتر از تورمه. بنابراین کل بازار رو نگاه میکنید، از دلار عقب افتاده، از طلا عقب افتاده، از سکه عقب افتاده، ولی کل بازار ما 750 تا نماده. تو این 750 تا نماد 100 تاش سود نقدی محوره. این شرکت‌های سود نقدی محور از اینا عقب نیفتادن. اینا اگر هم امروز داری مقایسه میکنی که مثلا میگی بازه سود نقدی و سود سرمایه عقب طلا افتاده، الان داره فنرش رو جمع میکنه. زمان قیاس درستی است، چون دلار 15% رباب داره. بذار زمانی که اینا به ارزش مثلا پی بی 7.5 دارن معامله میشن، بیا مقایسه کن، جلو میفته. اصلا خیلی محاسبه و مفهوم ساده ای داره. مثال دوم واقعی برات میزنم. شرکت امروز 12000 میلیارده، امروز چندمه؟ امروز 27 بهمن 1404. توی 1404 راحت 3000 میلیارد تومان تقسیم سودشه. یعنی یک کسی به دید مثلا 3 ماه دیگه میتونه 3000 میلیارد ازش کم کنه، شرکت داره میخره 9000 میلیارد تومان. این کف سودسازی سال بعدش به میزان تورم 50% هم که باشه، 4500 میلیارد سال دیگه برای تموم شدنش، سال بعد این فقط کافی هستش که در واقع 6500 میلیارد بسازه. سهام رایگان شده. و سالی که یعنی سال 405 که اینو میگیره، 405 اینو میسازه، 406 تقسیم میکنه تو 407، یعنی رسما 3 سال دیگه این حداقل ضرب در 7 42 امت ارزش سهامش. 42 امت به 9، 42 امت به 9 میشه 4.5 برابر رشد. و این سهام توی 4 سال پیش هم همین بازدهی رو داشته که بالاتر از طلا بوده. مثال دیگه برات عرض میکنم، اینا همه مثال واقعیه. شرکت داشتیم 1100 میلیارد تومانه، الان بعد از گذشته 3 سال 1100 میلیارد فقط داره سود میسازه، 7000 میلیارد ارزش بازارش.
شرکت داشتیم 1100 میلیارد ارزش بازارشه، الان 7000 میلیارده که 1100 میلیارد فقط سودسازیشه. پس اگر شما این ستا رو رعایت بکنید، یعنی شرکت سود بسازه، تقسیم سود بالا داشته باشه، تقسیم سود بالا و رشد سودسازی بالاتر از تورم باشه، شک نکنید رشد ارزش بازارش بالاتر از تورمه. حالا رشد تقسیم سود و رشد سودسازی بالاتر از رشد دلار بوده، مثلا دلار 70% رشد کرده، شرکت 80% رشد داشت، خب قطعا شک نکنید اون سهم سود دلاری داده. طلا میگی 100% رشد کرده، رشد سودسازی و رشد تقسیم سود بالای رشد طلا بوده، 120% بوده، خب شک نکنید اون سهام رشد طلایی داشته. این شرکتی که رشد طلایی داشته به خاطر اینکه تو بازدهی که این رشد سهامش رو رشد سودسازیش رو تجربه کرده، طلا هم همچین رشدی نداشته. یعنی زمانی که ارزش بازارش بوده 1100 میلیارد، برآورد سودسازی بوده 180 میلیارد، الان برآورد سودسازی 1100 میلیارده. اصلا یه همچین رشدی رو طلا به خوابش هم ندیده. ببین، پس بدیهیه که این سهم طلایی بازاره، از طلا هم طلاتره. پس مسئله سختی بورس اینه که در حال حاضر چه سهمی از طلا طلاتره، اینو میتونی تشخیص بدی، ولی کدوم سهم از طلا طلاتر میماند نمیتونی تشخیص بدی، چون مورد آینده است. فقط باید هر ماه رصد بررسی تولید فروش سودسازی انجام میشه. هر ماه گزارش تولید فروش میاد، هر 3 ماه بار رصد بررسی در واقع عملکرد مالی حاشیه سود باشه، اخبار سند باشه، اخبار پیرامون خود شرکت باشه، افشاش باشه، افزایش سرمایه‌اش باشه. فقط کدال برای شما باید مهم باشه. این تصور اینکه کدال اطلاعات سوخت است بدن نمیخواد فلان، این اصلا طرف اصلا تو باغ بورس بازی نیست، اصلا تجربهش کمه، سرمایه‌اش کمه، اصلا نمیفهمه بازی اصلش چیه. اصول و قاعده بورس بازی در حال حاضر همینه و از این به بعد هم همینه و اصلا جذابیت بازار بورس به خاطر همینه، چون نسبتی که به شما سود نقدی میده تو هیچ بازار دیگه‌ای به شما نمیده. شما مثلا میگی آقا من بیام 5 میلیارد تومان، 7 میلیارد تومان، نه 8 میلیارد تومان برم یه ملک بگیرم درآمد اجاره ایجاد کنم. خیلی خوب، چقدر میخواد بده اجاره بده؟ شما یه ملک 8 میلیارد تومانی الان بخوای بخری، خونه پرش که نمیتونی، فرض کن 2 میلیارد رهن کامل بدی، نمیتونی، بالای 1.5 هم نمیتونی، 500 تومنشو بکن رهن، 1.5 بکن تبدیل به اجاره، مایی 45 تومن اجاره بگیر با 500 تومن رهن، که اون اجاره 45 تومانی هر کسی از پس پرداختش بر نمیاد. فرض کن بر اومده 12 تا 45 تومن میشه 540 میلیون، یعنی 540 میلیون اجاره گرفتی، 500 تومن هم رهن گرفتی، که خود این نسبت خیلی خطرناکه، چون معمولا میگن رهن رو به میزان اجاره 1 سال به بالا حداقل نگه دار. حالا ما همه اینا رو خوشبینی حساب میکنیم دست بالا. شما حالا به جاش میاد سهامو می چیکار میکنی؟ 8 میلیارد تومان به جاش میای سهام میخری. خب ببین چه اتفاقی میفته. سهامه به آب خوردن 2 میلیارد تومان فقط همین امسال سود سهام به حسابت واریز میکنه. اصلا 2 میلیارد رو واریز میکنه. شما این 500 تومان رو 40% هم زنراق درآمد ثابت بگیری که اونم نمیتونی بگیری، 200 میلیون کلا آورده نقدی میشه 640 میلیون آورده سرمایه گذاری. تو سهام 3 برابر اون داری دریافت نقدی داری. یعنی سرمایه جفتش 8 میلیارده تو سهام، تو ملک هم 8 میلیارده. ملک 640 میلیون آورده نقدی داشت برای اجاره که نمیده به تا خیلی دست بالا گرفتم. سهام اصلا همین الان همین امروز بازار این 8 میلیون 2 میلیارد بهت سود نقدی میده 3 ماه دیگه. اصلا سهم داریم همین امروز چند شنبه است، امروز دوشنبه است، چهارشنبه بسته میشه، یک شنبه تقسیم سود داره، 15 اردیبهشت واریز میکنه. یعنی همین فردا صبح هم که طرف 8 میلیارد تومان رو بخره، یک شنبه هفته دیگه تصویب میشه، 15 اردیبهشت. سال پیش هم یه ماه انداخت عقب، احتمالاً 15 فروردین به حساب 2 میلیارد واریز میکنه. اصلا این که من دارم میگم همین مثال همین امروز واقعیت. حالا به ما گفتن آموزش بده سهام نام نبر، ما نام نماد نمیاریم، ولی این واقعیت مطلق همین امروز بازاره. خب ماژیک خوشگله افتاد، نگرانش نباش. چه اتفاقی میفته؟ سال دیگه این سهام فقط کافیه 3 میلیارد و 300 تقسیم سود بکنه، رشد دارم کم میگیرم سال بعدش هم فقط کافیه یه 4.5 میلیارد تقسیم بکنه، تموم شده. سودی که شما در مجموع این 3 سال گرفتی، سرمایه تو پوشش داده 9,800 میشه تو 3 سال. 8 تومن تو برداشتی، پول مازاد 1,800 هم سود گرفتی،
تو این حالتی که 4,500 بخواد به شما سود بده، تو این حالتی که 4,500 بخواد به شما سود بده، فقط همین ضریب 4.5 هم بخواد حفظ بکنه، سهام شما حداقل 17 میلیارد تومان کف ارزش بازارش. اصلا از این دیگه کمتر نمیتونه باشه. اصلا از این کمتر محال ممکنه باشه، چون دوباره برسیم به داستانی که به صفر میل میکنه. توی سال در واقع سوم کف در این حالت ممکنه شه. یعنی احتمال اینکه ما توی یه پروسه 3 ساله با مجموع سود نقدی و سهامی که داریم راحت بازه ملک رو گرفته باشیم داریم. و منطقیه شما داری یه ملک رو مقایسه میکنیم با یک سهامی که تو خود اون سهام یعنی چی؟ یعنی کارخونه. خب کارخونه ملک هم داره دیگه، فقط داره ملک بازه نقدی هم میگیره. برای همینه که در این 5 سال با اینکه اوضاع اقتصادی و ریسکا به شدت زیاد بوده، سهام بازه بالاتر از ملک داشته، از این به بعدش هم بالاتره. یعنی کسی به مقصد سرمایه گذاری میخواد وارد حوزه املاک بشه، به نظر بنده میتونه گزینه متفاوتری هم داشته باشه. حالا ما در بحث تنوع بخشی دارایی ها خوبه که ملک هم داشته باشیم، زمین هم داشته باشیم، ویلا تو شمال هم داشته باشیم، و اینکه کلشو میکنیم ملک اشتباهه. شما تنوع بخشی میتونید داشته باشی، سهام هم داشته باشی، تو خود سهام تنوع بخشی میتونید داشته باشی، کارخونه سیمان داشته باشی، پتروشیمی داشته باشی، سنگ آهن داشته باشی، روانکار داشته باشی، زراعتی داشته باشی، دارویی کوچولو شیرات نداره و لاب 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 لاب. اصلا میتونی 5 تا هلدینگ داشته باشی، هلدینگ پتروشیمی، هلدینگ سیمان، هلدینگ تخصصی سرمایه گذاری در صنعت مثلا سنگ آهن و لاب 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 لاب. سبد داشته باشی، هم بازده نقدی بیشتره، هم رشد سرمایه بیشتره، هم فقط این سواد میخواد. همونطوری که ملک خریدن و اجاره دادن و موبایل نامه نوشتن و کد رهگیری گرفتن و سامانه کاتب ثبت کردنش سواد میخواد، اینجا هم سهام خریدن و فروختن و انتخاب کردن و ایناش سواد میخواد. اینجوری نیستش که شما هم تو بیا بگی خیلی خب بریم ببینیم این کانالایی که بدتر از خودمون سواد دارن، فقط اعتماد به نفس کاذب دارن، چی میگن. 4 تا از اون ببینی اون چی میگه، بعد خودتو تا کنی، بعد بگی سهام به درد نمیخوره. بابا جان سهام به درد میخوره برای کسی که تخصصشو داره. اون کسی که تخصصشو داره استفاده میکنه. و بهت بگم این افراد کلا تعدادشون در حال حاضر 250,000 نفرن کلشون، که حالا از این 250,000 نفر از نظر بنده 150,000 نفرشون واقعا متخصص و دارن این کارو میکنن. یعنی کاری که دارن میکنن این هستش که بازه سرمایه گذاریشون به نسبت املاک جذابتره، به نسبت صندوق درآمد ثابت و بانک هم جذابتره، و کاری که دارن میکنن فقط اولویتشون شرکت سود نقدی محور. بله سود سرمایه محور هم خوبه، الان ما پی بی 3 هم داریم، یعنی شرکت 3 برابر سودی که میسازه به شما میفروشن. خب تو دنیای واقعی هم همچین شرکتی رو به شما نمیفروشن، ارزونه بله، ولی بازار هنوز ارزون نگهش داشته. چرا؟ به خاطر اینکه میگه بابا جان حالا این ارزونه که ارزونه، سود نقدی نمیده که، بذار بازار درست بشه بعد قیمتش اصلاح بشه. برای همینه که شما ارزش کل سهام رو میبینی 80 میلیارد دلار شده که اصلا آورده نقدی و افزایش سرمایه ارز اولیت تو دلش کم کنی کلش 30 میلیارد هم نیست نسبت به 10 سال پیش. اصلا بازار بورس ما الان در حال حاضر که مفترین بازاراست. الان ما سهم ساختمونی داریم، سهم هلدینگ ساختمونی داریم، الان ملک رشد کرده این نصف شده. اصلا سهم هلدینگ ساختمونی داریم، بازار را بیفته اول 150% رشد میکنه بعد تازه با شما صحبت میکنه. پتانسیل بازاریش خوبه، ولی سود سرمایه محور گره خورده وضعیت بازار. باید صبر بکنی 3-4 ماه دیگه ریسکا برطرفش، رشد بکنه، کیف کنی. خب چه کاریه؟ سود نقدی محور رو ول کنی بری ببینی که چی میشه. بله بنده هم میدونم، بنده تک تک آپارتمانایی که داره متر به مترشو نشستم قیمت گذاری کردم. سود سرمایه محور اینجوری نیست دستم در بره که تخصصمون کارخونه خریدن و کسب و کار خریدن. اصلا تخصص بنده بحث ارزیابی سهامه، کاری به جز این بلد نیستم، نمیخوام بلد باشم، ولی میذارمش تو آب نمک، یک لیوان آب با نمک که نگنده. چرا نمک؟ چون نگنده. بعد چیکارش میکنم؟ بعد صبر میکنم بازار درست بشه. بازار که درست شد 150% اونش هم میگیریم، در نمیره که چیرز. ولی الان نیاز نیست سمت رو بخوابونی. حالا نکته جالب رو بگیر،
2 میلیارده تقسیم بر 12 ماهی 160 میلیون سود سهام سال اوله. سال بعدی 3,300 تقسیم بر 12 سال بعدی 275 تومن ماهی درآمده. سال بعدی 4 تومن میزنم چون دیدم مشتری هستی، تقسیم بر 12 یه سی گوجه داشتی 2 تا نون اضافه ماهی 330 تومن درآمده. خب شما با چه درآمد ماهانه‌ای بسته؟ خطکش حرص و طمع ما کجاست؟ بی نهایت آقای خسروانی. دور از جون، یا خاک گور پر کند یا قناعت. بابا خطکش رو باید تعیین کنی اول. آقا ماهانه چقدر میخوای؟ باید صادق باشی. منم دکترم، محرمم، نگران نباش، راستشو به من بگو. میگی من ماهی 200 تومن بستمه، ماهی 250 تومن بستمه، ماهی 300 تومن بستمه، هر چقدر که بسته تو اول باید بدونی. خب الان امروز تو بازار ما ضرب در 12 ضرب در 4 انتگرال جذر به توان 2 پیر بشی الهی ماهانه چقدر نیاز داری؟ سالانش چقدر میشه؟ مثلا میگه آقا من 200 تومن نیاز دارم، سالانش میشه چقدر؟ 21 تومن، بهش تومن میشه 2 میلیارد و 400. الان سهامی که 4 برابر تقسیم سود داشته باشه تو بازار است. یعنی شما اگر 9 میلیارد و 600 سرمایه داشته باشی، ماهی 200 تومن درآمد سود سهامت تضمین شده برای سال اوله. سال بعدیش میشه ماهی حداقل ماهی 300 میلیون، سال بعدی حداقل ماهی 450 میلیون، سال بعدش حداقل ماهی 650 میلیون، سال بعدش حداقل ماهی مثلا 1 میلیارد، همینجوری میری جلو. پس تصاعدیه. باید اینو معلوم کنی. ضرب در 4ش الان تو بازار هست، 4 برابرش به شما سرمایه داشته باشی میتونی. خب ما به این میگیم آزادی مالی. یعنی شما جایی که خطکش حرص و طمع رو معلوم میکنی ماهانه چقدر کافیته، بعد سالانت مشخص میشه، بعد پی بی دی 4 معلوم میشه، بعد سهامت معلوم میشه، بعد تنوع سبدت معلوم میشه، بعد فقط رصد و بررسی داره. اگه افت فروش و افت حاشیه سود داشت، حد ضرب بیا بیرون، برو توی کسب و کار دیگه. اگه اوضاعش خوب بود که عالیه، فقط رشد سودسازی، رشد تقسیم سود بالاتر از تورم، بالاتر از رشد دلار، بالاتر از رشد طلا. فقط باید رصد و بررسی کنید. این الک بگیری دستت 750 تا نماد بریزی ببینی کدومش میفته. اونایی که مونده اونا عالیه. الان تو بازار ما 80 تا نماد واقعا درجه 1، ولی 750 تا نمادی که کلش هم ارزنده است، ولی درجه 1ش 750 تا نیست، 80 تاست. میریم جلوتر، بازار خیلی رشد کرده، من به شما میگم 7 تا دونه درجه 1 داریم. بازار رشد کرده 3 تا دونه بیشتر درجه 1 نداریم. توی شرایطی میگم 23 تا 22 تا درجه 1 داریم. پس شما هی میتونی وزن کم کنی، زیاد کنی، بره بالا، گرون شده اصلا بفروشی بیای پایینتر. هدف دینه، برنامه‌ت اینه، ولی میتونی خیلی کارا بکنی. ممکنه سهام پی بی دی 4 دیو وایسه رو پی بی دی 9. خب اصلا سود سال آینده رو داره بهت میده، خب بفروش بذار جیبت. اصلا چیکار داری وایسی تا مجمع برگزار سال به سال بریزه؟ پس خیلی دیگه حالا بحث داریم ما، هم تو تحلیلگری هم تو معامله‌گری، ولی بیس کار ما اینه. حالا آزادی و استقلال مالی رو به دست آوردی دیگه، اس ام اس سود سهام برات میاد، نیاز نیست کار بکنی. دارایی که خریدی داره برات کار میکنه، اون برات چرتکه میندازه، اون سود سهام به حساب واریز میکنه. خب حالا الان وقتشه که بری پارک منچو باز کنی بازی کنی. نه، الان استعدادت چیه، ذاتت چیه، توانایی چیه، برای چی خلق شدی، چه استعدادی، چه کاری، چه چیزی رو میخوای انجام بدی. الان تمام انرژی و هم و غم و زندگی تو میذاری پای اون، هیچ کار دیگه هم به غیر از اون انجام نمیدی. حالا دوست داری بری سفر دور دنیا، بسم الله. دوست داری بری سفر دور ایران، بسم الله. ایران گردی میخوای بکنی، مؤسسه خیریه میخوای بزنی، میخوای مدرس بشی، میخوای آموزگار بشی، دکتر بشی، مطب بزنی، رستوران بزنی، کافه بزنی، هر کاری که اثر انگشت منحصر به فردت بر حسب رسالت و وظیفه شخصی تعیین شده برو انجام بده. بعد از بازنشستگی یه مدتی آدم کارهایی که دوست داره انجام میده، بعد دیگه خسته میشه، میفته دنبال کاری که عشقشه. با عشق زندگی کنید. اگر کسی در کره زمین این دانش و آگاهی سواد مالی رو داشته باشه و این پروسه رو بتونه طی بکنه و به مرحله‌ای برسه که فارغ از مسائل مالی واقعا کاری که عاشقش انجام بده، دنیا خیلی قشنگ‌تره. یعنی شما هر جا که میری خدمات بگیری، واقعا طرف عاشق کارشه، خیلی دنیا قشنگتره. و چون نیاز مالی نداره، هیچ کسی دیگه سر کسی رو کلاه نمیذاره، هیچ کسی به هیچ کسی دروغ نمیگه، هیچ کسی کم فروشی نمیکنه، هیچ کسی رو اذیت نمیکنه، به خاطر پول انسانیت رو زیر پا نمیذاره و لا بلا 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 بلا.
بنده این کار تو 28 سالگیم کردم و الان افتخار دارم قریب به 6 سال داریم آموزشش میدیم. همین سبک و سیاق بود. دانشجوام هم باعث شدن و من داشتم تو دنیای بازنشستگیم لذت می‌بردم. هنوزم لذت میبرم، ولی واقعا دانشم به دانجا رسیده که آدم وقتی خدا بهش لطف میکنه یه موهبت و یه چیزی جلو راش میذاره باید به مردم خدمت کنه، باید به همه بگه. وظیفه و رسالت بنده همین هستش که آنچه که بلدم در دایره اخلاص به شما آموزش بدم. حجم آموزشمونم وحشتناک زیاده، فقط کافیه علاقه داشته باشی به یادگیری. تمامی هم نداره. بچه‌ها داریم، ما الان 6 سال دارم میخونن، هنوزم دارم مطلب جدید بهشون یاد میدم. بنده این مسیر رو توی 17 سالگیم دوزاریم افتاد تا 28 سالگی 11 سال دویدم براش، پروندهشو بستم. حالا شما هم از زبلتری، اون موقع مثل بنده خود منده آموزگار مثل خودم نداشتم که شما ممکنه 5 ساله ببندی، نه 7 ساله ببندی، اصلا 10 ساله ببند، 25 سال جلوی 35 سال میخوای بود دوی آخرش هم باز دوباره باید بری اسنپ حقوق بازنشستگی بیاد. چه کاریه؟ پرونده رو 15 ساله ببند، هیچ نیاز به اسنپ هم نداره. حالا بیا میذاره تخصصی صحبت کنم. من شرکت داشتم سال پیش 1300 میلیارد تقسیم سود کرده، امسال 1850 میلیارد تقسیم سود کرده، 200 تومن به 8 تومن، 43% رشد داشته. اگه درصد قابل توجهی از سهام من داره من اینو بحث کم میکنم، با اینکه شرکت خوبیه، تقسیم سودش، رشد سودسازی خوب بوده، رشد تقسیم سود کم بوده. چرا؟ پنل برقی تحت توسعه داره، طبیعیه، ولی به درد من نمیخوره. چرا؟ چون من رو سود سهام این حساب کردم. اما این درصد کمی از سبد سهام من داره، اصلا اسمس سود سهامشو نفهمیدم چی بود و خرج چی کارش کردیم ما. خب پس دست نمیزنم، نگهش میدارم. پس فقط عملکرد مالی نیست. شرکت خوبیه، امسال تحت توسعه برق داره و میخواد زیرساختاشو بهبود بده، تقسیم سودش کمتر شده، رشد تقسیم سودش کمتره، تورم بوده 62%، من باید تقسیم سودی که میگیرم رشدش بالای 62% باشه، چون من رو سود سهام حساب کردم، میخوام زندگی بکنم. خرج خانم بچه‌ها رو نمیشه بگی که آقا تورم بوده 62%، شما امسال کمتر خرج کنید چون سود سهام ما کم بوده. کسی منو درک نمیکنه. پس من باید دنبال شرکتی باشم رشد تقسیم سود باشه 80%، باشه 100%. فکر نکن نداریم. ما شرکت داشتیم سال پیش 1200 میلیارد تومان بوده، تقسیم سودش الان 5400 میلیارد تومانه. پس شرکت داشتیم سود سرمایه محور بوده، شده سود نقدی محور. پس اینطوری نیستش که شما بیای 750 تا نماد بریزی تو بازار بگی خب اینا سود نقدی محور، اونا سود سرمایه محور، سود سرمایه محور خط بزنم بره. نه، سود سرمایه محور میتواند سود نقدی محور بشود، سود نقدی محور میتواند سود سرمایه محور بشود. شرکت تقسیم سودش بالاست، الان میخواد تقسیم سودش کم بکنه. شرکت تقسیم سودش کمه، الان دیگه تقسیم سود بالا میخواد انجام بده. پس این لایف بس به این بحث این نیستش که خدای نکرده شرکت رو بیاید طبقه بندی کنید خط بزنید برا. نه، باید رصد و بررسی بشه. حتی بنده بگو خوبه گفتی زود تمامش میکنم، حتی بنده شرکت هایی که زیانده هستنم رصد و بررسی میکنم، میگم این شرکت خودروساز ما امسال 9 ماه 11500 میلیارد سود ناخالص ساخته، 5000 میلیارد زیان خالص ساخته، افزایش نرخ گرفته، احتمالاً 404 سوده، ولی این 404 تقسیم سود نداره، میره 405. اگه روند رو چک کنم اینم جذاب میشه. ببین، پس شرکت زیانده هم رصد و بررسی دارمش، حواسم بهش هست، با عینک چارچشمی میپامش، ولی باید به استانداردهای من برسه. بنده اهلش نیستم که از الان بگم این شرکت برای بار اول در چندمین سال اخیر سودآور شده و همچین رشد ارزش بازاری داشته. این سبک من نیست. بنده با رشد ارزش بازار کار ندارم، اصلا افت ارزش بازار برام جذابتره و فقط رشد سودسازی برام مهمه. یعنی بنده اصلا عاشق اینم که شما، یعنی باید عاشق این باشید، چون بنده که کارامو کردم، شما عاشق این باشید سهام بیاد پایین، قیمت سهام بیاد پایین، تعداد سود سهامش، مبلغ سود سهامش بره بالا، تقسیم سودش بره بالا، چون شما پروسه زمانی که میخوای به موفقیت برسی کوتاه‌تر میشه. مثلا من میگم پی بی دی 4 داره، بازار ممکنه اینقدر اصلاح بده، ریسک نظامی زیاد شده، پی بی دی 3، یعنی شما دیگه راحت با 7 میلیارد و 200 ماه 200 تومن درآمد ایجاد میکنی، نه دیگه 9600. اگه پی به دی 3 به شما بده که من فکر میکنم ما تو 3 ماه آینده احتمال زیاد پی به دی 3 هم میبینیم،
اصلا شما با 7 میلیارد و 200 ماهی 200 میلیون سال اول میندازی، سال دوم 300 تومن، سال بعد 450 تا الی آخر. اصلا پرونده پروسه راحت تره، کار اصلا راحت تره. بنابراین بازار نمیشه پیش بینی کنی. شما باید آرزو این باشه سهام بیاد پایین، سودسازی بره بالا. تسلط و مهارت گزارشات مالی رو بخونی، به هیچ کسی هم نیاز نداری. اصلا هرچی ارتباطت کمتر بهتر. این ماژیکا از محل سود سهام فوانر من اینا رو جمع کنم، این حیفه. هر چقدر قیمت سهام کمتر بهتر، رشد سودسازی بیشتر عالی‌تر. پس ما دنبال یه واگرایی هستیم، دایورجنس هستیم. میگیم سهام ما سود بیشتر بسازد، شرکت ما بزرگتر بشود، بزرگ بشه، اما از اون وقت قیمت سهام ما اصلا بیاد پایین بهتر. ما کوتاه‌تر موفق میشیم، زمان رو خریدیم، سریعتر موفق میشیم. اینا که با دستم پاک میکنم بعدم میمالم به چشم، سریعتر موفق میشیم. این دیگه بسته بازاره. حالا 4 ماه دیگه میشه، ریسک سیستماتیک برچیده میشه، مشارکت سرمایه‌گذاری خارجی صورت میگیره، نرخ بهره 40% میاد رو 25%، انتظار تورمی کاهش پیدا میکنه، یا پی بی بازار میفته رو 8، میفته رو 10. خب دیگه شما الان دیگه باید 24 میلیارد تومان داشته باشید تا 200 میلیون سود سهام بگیرید. خب دیگه فرصت از بین رفت، تموم شد، پروندهش بسته شد. و این اتفاق به مدتی که تجربه زیسته ما انشالله زنده باشیم میفته. یعنی این فرصت هم مثل تمام فرصت‌های زندگی موقتی است. الان هست، تا کی هست من نمیدونم. یعنی میدونم تا زمانی که ریسک سیستماتیک بالاست، نرخ بهره بالاست، پی بی بانکداری پایینه، هر کدوم از اینا برطرف بشه، این دیگه فرصت نیست. دیگه یهو میبینی به یه جا میرسه لب به لب اجاره یا یه کوچولو جذاب‌تر میشه، نه دیگه اینقدر اختلاف فاحش، لب به لبش ما میشه. مثل کشورهای توسعه یافته دیگه. شما الان تو کشور توسعه یافته مسیر سهام بازی رو بخواید طی کنی 25 سال طول میکشه بازنشسته. حالا بازنشستگی اونجا 32 ساله، 30 ساله، 35 ساله. یه 5 سال بتونی خودتو بندازی جلو. دیگه اینجوری نیستش که مثلا تو 7 سال بتونی مسیر 35 ساله رو بری. پس تو دل ریسکا فرصته. به جایی که بشینی منفی بافی کنی، سوادتو بیار بالا، از فرصت‌ها استفاده کن. از فرصت‌ها استفاده کن و فرزندانتون، نوجوانا رو بیاری تو مسیر درست. مسیر موقتی کوتاه مدت یه شب موفق شدن از سرشون بیارید بیرون، مسیر عاقلانه منطقی رو به رشد رو در نظر بگیرید. نوجوان ما از 15 سالگی تا 30 سالگیش دانش و تخصص مالی به دست بیاره، سطح سواد و مالیش تو بحث تخصص دانشگاهش بالا بره، هر سال پتانسیل درآمدزایی زیاد بشه، هر سال تعداد سهامش بیشتر بشه، 30 سالگیش بازنشسته شده، تموم شده رفته. تو این مسیر بندازید. برای بنده خانواده‌ام و اساتید نازنینم که به لطف خانواده‌ام به من لطفش محبتشون استادای خوب داشتم این اتفاق افتاد، برای فرزندانتون مسیر درست بذارید. نذارید برن یه عمر زندگی بکنن بعد تازه تلنگر بخوره بیفتن تو مسیر درست. متاسفانه اکثر کسانی که افتخار داریم خدمتشون هستیم رنج سنی بالای 45 سال دارن. چرا؟ چون تجربه زیستش بالاست، عاقله، میفهمه، حرفو میفهمه، رو هوا میگیره. کسی که نوجوان نسل زده میگه خسروانی دیوانه است، من الان میرم یه دونه شت کوین میگیرم یه شبه به ثروت میرسم. نگاه کن استاد فلانی هم از این خوشگل‌تره هم پیشنهادات جذاب‌تره. برو بابا جان، برو چند تا تا بشی، هر چی تا شده پیش شده است میاد پیش ما. فقط با اتو از تا شدگی درت میارم، حواست باشه که درد داره. امیدوارم همیشه موفق و خوشحال باشید زیر سایه پروردگار مهربان. بهترینا نصیبتون بشه. یه برادر کوچک به همراه پرسنل نازنینش دارید. ما عاشقانه، صادقانه، خالصانه هدفمون انتقال دانش و آگاهی به شما عزیزان انجام میدیم تا همیشه پله‌های موفقیت رو برای شما نازنینان ببینیم. خوشحال میشیم از تمام پیام‌های پرمهر و محبت روزانه‌تون. خوشحال میشیم از اینکه تلاش میکنید. با همت از سر عالم توان گذشت. از خدا بخواید خودش براتون تمام مقدور میکنه. کل عالم هستی رو دست به دست هم میده تا شما رو به منزل مقصود برسونه. ابرها هم با شما صحبت میکنن. مواظب خودتون باشید. عزیزمید. خدا نگهدار.